داشتم چای دم می‌کردم که صداشو از پشت سرم شنیدم که گفت بیدارت کردم. برنگشتم نگاش کنم. میدونستم دوباره یه حوله پیچونده به خودشو. حتم داشتم تا چشمم بهش بیفته لپام گل میندازه. همونجور که نگاهم به کتری و قوری بود لب زدم سلام. نه خودم بیدار شدم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. آروم گفت. صدای عقب کشیده شدن صندلی ناهارخوری رو که شنیدم ناچار برگشتم طرفش. موهای خیسش چسبیده بود به پیشونیش. الحق که مرد جذابی بود ولی زبون تلخش باعث می شد از چشمم بیفته. نشستم پشت میز و یه تیکه نون کندم و گذاشتم تو دهنم. زور زده بود به هم و نگاه می کرد. انیس، چرا 6 کلاس بیشتر سواد نداری؟ از سوال یهوییش جا خوردم. دستشو زده بود زیر چونش رو نگاه می کرد. به زور اون یه تیکه نون رو قورت دادم. میدونستم جوابمو مسخره میکنه. ولی دلو زدم به دریا و گفتم چی بگم؟ احمد میگفت درس خوندن دختر رو هوایی میکنه. جفت ابروهاشو بالا انداخت و گفت یعنی الان تمام تحصیل کرده ها و دکتر و پرستارا و معلمای مملکت هوایی شدن؟ بی‌حوصله شونه‌هامو بالا انداختم. یه لقمه نیمرو واسه خودش گرفت و ادامه داد تو خودت هم علاقه‌ای به درس نداشتی وگرنه یه اعتراضی میکردی. جوابشو ندادم. پا شدم و 2 استکان چای کمرنگ ریختم که ادامه داد میدونی چیه؟ به نظر من تو بیشتر به مهدی میخوردی تا من. شریف خانوم خیال میکرد اگه یه همچین زنی واسم بگیره آدم میشم. با شنیدن اسم مهدی کم مونده بود استکان چای از دستم سر بخوره و بیفته زمین. حلقه دستم و دور استکان تنگتر کردم و برگشتم طرفش. فارغ از هر فکر و خیالی مشغول درست کردن لقمه واسه خودش بود. تو دلم شریف خانوم رو 1000 بار لعنت کردم که منو قربانی دلسوزیای مادرانه خودش کرد و فرستاد تو این زندگی. استکان چای رو گذاشتم دم دستش و دلمو زدم به دریا و گفتم خب تو چرا قبول کردی؟ انگار که انتظار نداشت همچین سوالی کنم. واسه چند ثانیه بهت و دستپاچگی رو توی نگاهش دیدم ولی خیلی سریع خودش رو جمع جور کرد و گفت قسمم داد. شریف خانوم واسم خیلی عزیزه. دقیق نگاش کردم. اون لحظه چشماشون غرور و اعتماد به نفس همیشگی رو نداشت و من حس کردم داره دروغ میگه. در جوابش چیزی نگفتم و یه لقمه نون پنیر واسه خودم گرفتم. چند دقیقه‌ای بینمون سکوت بود و من همش تو ذهنم دنبال یه حرفی میگشتم که بتونم باهاش این سکوتو بشکنم، که تو نظرش لال و بی سر و زبون نباشم، که کنارم خوابش نگیره و حوصله‌اش سر نره. با اولین حرفی که به ذهنم رسید سکوتو شکستم. گفتم چی دوست داری واسه نهار بپزم؟ لباش به خنده کش اومد و همونجور که از پشت میز بلند میشد جوابمو داد و گفت فرقی نداره. من از این مردایی نیستم که واسه کم نمک شدن غذا قشقرق بپا کنم. حس کردم تو باز کردن بحث موفق بودم و سرمست از این قضیه لبخند زدم و شروع کردم به جمع کردن میز. چند دقیقه بعد رضا کت و شلوار پوشیده در حالی که با عطر دوش گرفته بود سرک کشید تو آشپزخونه و گفت راستی میخوام آخر هفته رفیقامو دعوت کنم خونه. تو عروسی که بهشون خوش نگذشت، لااقل اینجا جبران کنیم. سورکی لبخندی زدم. حتی فکر رو در رو شدن با منیره به هم استرس میداد. اون روز بعد از رفتنش نشستم کف آشپزخونه و همون جور که ظرفا رو مرتب میکردم به این فکر کردم که چی درست کنم که تو چشم رفیقاش برازنده و خوب بیاد. واسه نهار قرمه سبزی بار گذاشتم و عین فرفره دور خونه میتابیدم و همه جا رو برق مینداختم و جای هر چیزی رو که باب میلم نبود عوض میکردم. ساعت 3 بعد از ظهر بود. دلم داشت از گرسنگی ضعف میرفت که دست از کار کشیدم. از صبح اونقدر مشغول کارای خونه بودم که هیچی تو دهنم نذاشته بودم. بوی قرمه سبزی یه جا افتاده کل خونه رو پر کرده بود. دستمال گردگیری رو پرت کردم تو سینک ظرفشویی و رفتم سمت اتاق خواب. موهام به هم ریخته شده بود و زیر چشمام از گرسنگی گود افتاده بود. نگاهم که به بلوز و دامن توی تنم افتاد ناخودآگاه یاد حرفای آبجیم افتادم. دست بردم سمت کشو و لباسایی رو که ته کشو قایم کرده بودم کشیدم بیرون.
یه بلوز آستین کوتاه سفید با یه دامن مشکی یه وجبی. دلو زدم به دریا و بلوز بلند و گشادم و در آوردم. بلوز سفید رو با یه حرکت تنم کردم. یقش اونقدری باز بود که تموم دار و ندارم و ریخته بود بیرون. من هیچ وقت تو عمرم حتی یه بلوز آستین سرابم نداشتم. چه برسه به اینجور بلوزی. خجالت زده دامنم رو با دامن کوتاه عوض کردم. شده بودم عین این خواننده هایی که عکسشون رو روی جلد مجله ها می دیدم. بلندی دامن به زور تارونم می رسید. از تصور این که بخوام اینجوری جلوی چشم رضا بچرخم صورتم گور گرفت. بافت موهامو باز کردم و ریختم دورم. کشوی لباسا رو زیر رو کردم تا ماتیکی که آبجی واسم گرفته بود و پیدا کنم. وقتی از پیدا کردنش ناامید شده بودم و یکی از روسری‌هام یه ماتیک که قد یه بنده انگشت بود پیدا کردم. با ذوق درش رو باز کردم و بو کشیدم. بوی خوبی نمیداد، ولی واسه منی که همیشه آرزو داشتم با ماتیک به لبای کمرنگم جون بدم، عطرش خوب بود. ناشیانه ماتیک رو روی لبام کشیدم. توی چشم به هم زدن لبام شد رنگ انار. یه لبخند نشست رو لبام. با اون ابروهای نازک و لبای قرمز و اون لباسا درست شده بودم عین آواز خونهای کاباره‌ای. جلوی آینه میز توالتم یه چرخی زدم و رو به دختر توی آینه گفتم انیس خانم، شما بدکم نیستی یا؟ واسه خودم پشت چشم نازو کردم و سعی کردم عین منیره دستامو با ناز تکون بدم. نمیدونم چقدر جلوی اون آینه وایساده بودم، ولی اون قدری بود که با صدای چرخیدن کلید رضا توی قفل در به خودم اومدم. دست باچه در اتاق رو با پام بستم و هول زده دنبال پیراهن بلند گلگلیم گشتم. من هنوز اون قدری باهاش راحت نبودم که بتونم اینجوری جلوش بچرخم. اصلا شناختی نسبت به اخلاقاش نداشتم. میترسیدم اگه این ریختی جلو روش ظاهر بشم سکه یه پولم کنه. پیراهن بلندم و از روی تخت برداشتم و سری با اون لباسا عوض کردم. لحظه آخری که لباسا رو همون جور گوله شده انداختم تو کشو و درش رو کوبیدم به هم، رضا تک ضربه‌ای به در اتاق زد و وارد شد. موهام ریخته بود دورم و سرمو از خجالت ماتی که روی لبام انداخته بودم پایین. رضا گفت اینجایی؟ چه بو و برنگی رو انداختی؟ سعی کردم لبامو به دندون بگیرم و رنگ ماتیک رو با صابونم کمتر کنم. خجالت زده نگاش کردم و گفتم آره، داشتم لباسا رو جمع و جور می‌کردم. تا تو دستاتو بشوری میزو میچینم. نگاهش که میخ شده بود روی لبام نشون دهنده این بود که اون ماتیک لعنتی از لبم پاک نشده. سری صورتمو برگردوندم و بی خودی گوشه رو تختی رو مرتب کردم و از کنارش رد شدم و از اتاق زدم بیرون. قلبمو که توی سینه بیقراری میکرد چنگ زدم و نفسمو پرصدا بیرون دادم. تقصیری نداشتم. من هیچ وقت اینجور چیزا رو یاد نگرفته بودم. حتی آبجی مریمم یه بار با ماتیک ندیده بودم. چه برسه با مادرم که همیشه یه خدا چادرش دور کمرش بسته بود و رو سری بالای سرش گره شده بود. همون جور که بساط ناهار رو آماده می‌کردم، لبمو به دندون می‌گرفتم تا رنگش کمتر شه. وقتی میزو چیدم و بی حرف نشستم رو صندلی تا بیاد، اومدنش غیر طبیعی طول کشید. جوری که پا شدم و دیس برنجو خالی کردم تو قابلمه تا دوباره گرمش کنم. کلافه خورش رو ریختم تو قابلمه و زیرش رو روشن کردم که صداشو از پشت سرم شنیدم. چرا خالیشون کردی؟ داشتم می اومدم. بدون اینکه نگاش کنم لب زدم و گفتم سرد شده بود آخه. در قابلمه رو برداشت و دستشو گذاشت رو برنج و گفت ای بابا این که گرمه هنوز. جوابشو ندادم. فقط سعی می کردم صورتمو ازش بدزدم. وقتی جوابی ازم نشنید برگشت و نشست روی صندلی. پشت بهش پای گاز وایساده بودم. تا غذا داغ شد کشیدم توی ظرف و با حوصله گذاشتم جلوش. تکیه داده بود به صندلی و با دقت نگاه می‌کرد. موهای بلندی که دورم ریخته بودم تنها تغییری بود که اون روز ازش دریغ نکردم. البته به خیال خودم. لبخند زدم و بشقاب برنجی رو که ازش بخار بلند می‌شد گذاشتم جلوش و گفتم مادرم همیشه میگه غذا باید اونقدری داغ باشه که دهن مرد رو بسوزونه. یه جوره با مزه خندید و ابروهاشو بالا داد و گفت حالا مادرت چه پدر کشتگی با ما مردا داره. کمی نگاش کردم و وقتی لبخند شیطنت آمیزی رو روی لباش دیدم خندیدم و گفتم نه، منظورش اینه که زن نباید غذای سرد بذاره جلو شوهرش. ادامه داد خب اگه بذاره چی میشه؟ کی از غذای داغ نخوردن مرده؟ شونه هامو بالا انداختم و گفتم نمیدونم.
ولی میگن مردی که غذاش همیشه لبسوز باشه از زندگیش دلسرد نمیشه. نگاهش رو ازم گرفت و دوخت بخار برنجی که حالا کمتر شده بود و گفت همش به این چیزا نیستن خانم. فقط تو اون محله است که مردا تموم فکر و ذهنشون پی شکم و زیر شکمشونه. خجالت کشیدم. چیزی در جوابش نگفتم. وقتی دید جواب نمیدم شروع کرد به ریختن خورش روی برنج و گفت ولی انصافاً چه روغنی جمع شده رو قرمه سبزیت. دست شریف خانم درد نکنه. جای این که از تعریفش خوشحال بشم بیشتر دلم گرفت. به جای این که از خودم تشکر کنه از شریف خانم تشکر میکرد که منو واسش لقمه گرفته بود. اشتهام کور شده بود و با حسن بازی میکردم که رضا گفت بخور دیگه. مطمئنم از صبح هیچی نخوردی. از توجهی که بهم کرده بود سوخ زده شده بودم و زور زدم بهش و گفتم از کجا فهمیدی؟ خندید و قاشقش تو هوا تکون داد و گفت میشناسم دیگه. لنگه شریف خانومی. از صبح که پا میشد خونه رو میسابید تا ظهر که آقام بیاد. گاهی حتی یادش میرفت صبحونه هم بخوره. دوست نداشتم دیگه در مورد این مسائل صحبت کنیم. واسه همین گفتم راستی واسه مهمونی آخر هفته چی درست کنم؟ بی خیال یه بشقاب برنج دیگه واسه خودش کشید و گفت چیزی نمیخواد درست کنی. همه چیزو از بیرون میگیرم. انیس این مهمونی از اون مهمونیایی نیست که تا الان رفتی. از اینا که سفره پهن میکنن رو زمین و دورش میشینن و پلو و خورش میخورن. فقط میگم چیزه بلدی دسر درست کنی؟ گیج و منگ با دهن نیمه باز نگاش کردم. نگاهش رو ازم گرفت و گفت عیب نداره. یکیو میارم کمکت کنه. فقط یه خرید باید با هم بریم. در جوابش فقط سر تکون دادم. رضا با اشتها بشقاب دومش هم تموم کرد و پا شد و همونجور که دست روی شکمش میکشید لب زد زیادی خوردم. همینجوری پیش بره آخرش شکم منم عین شکم حاجی صابری میشه. فکرم درگیر مهمونی آخر هفته بود و زورکی به حرف رضا خندیدم. 5 روزی از عروسیمون میگذشت و من توی خونه تنها سرگرمیم فکر کردم به مهمونی آخر هفته و جابجا کردن اساسیه خونه بود. رابطم با رضا همچنان این قبل بود. نه اون واسه نزدیک شدن به من تلاشی میکرد نه من روی اینو داشتم برم سراغش. از یه طرف دلهوره مهمونی رو داشتم و از طرف دیگه دلتنگ خانواده‌ام بودم. 2 روز بیشتر نمونده بود به مهمونی. رضا صبح خبر داد تا آماده باشم عصری که اومد بریم خرید. شده بودم عین مهراوه. کل لباسا رو ریخته بودم کف اتاق تا یه چیز مناسب پیدا کنم. دیگه به سلیقه خودم اطمینان نداشتم. هرچی از نظر من خوشگل و خوشرنگ بود به چشم رضا زشت و بدقواره می اومد. بعد ساعتها دل کردن دامن کلوش مشکی رنگم و با یه بلوز آبی آسمونی که خودم دوخته بودمش و رو سری مشکی که گلای آبی داشت انتخاب کردم. چادر گلدارم و که روز قبل شسته بودم برداشتم و سعی کردم با گرمای کتری چروکاشو باز کنم. عطر خوش شامی کباب توی مایتابه خونه رو پر کرده بود. یه چشمم پی شامی کبابای توی مایتابه بود و چشم دیگم به چادر زیر کتری که مبادا زیادی حرارت ببینه و بسوزه. که یه دفعه با صدای رضا برگشتم که میگفت انیس خانم چه کردی؟ عطرش کل ساختمونو برداشته. هینی گفتم و دستم روی قلبم گذاشتم و گفتم سلام کی اومدی؟ خندید و دستاشو برد بالا و گفت بابا مگه جن دیدی که اینجور ترسیدی؟ چند دقیقه میشه که اومدم. اونقدر سرگرم چادرت بودی که متوجه نشدی. کتری رو گوشه اجاق گذاشتم و چادرم رو با دقت پهن کردم رو مبل و گفتم الان میزو میچینم. رضا به چادر اشاره کرد و گفت نگو که داشتی آمادش میکردی واسه عصر. از این که فکر کنه اونقدر واسه خرید ذوق دارم خجل لب زدم. آره یعنی نه، یعنی کثیف بود، شستمش که زودتر خشک بشه. انگشتشو فرو کرد لای موهای مشکیشو گفت انیس نمیخوام ببرمت امامزاده صالح که داریم میریم لاله‌زار. شرمنده سرمو انداختم پایین. فاصله‌شو با هم کمتر کرد و گفت ببین دختر خوب، دیگه اینجا اون محله که در بداغون نیست که مجبور باشی به خاطرش خودتو بپیچی لای چادر. اینجا بالا شهره. حالا خودت کم کم میفهمی زنای بالا شهری چی میپوشن. من فقط نگاش میکردم. سعی میکرد یه جوری حرف بزنه که به هم بر نخوره. نفس عمیقی کشیدم تا مانع ریختن اشکام بشه. گفتم باشه، حالا بیا بریم نهار بخوریم. سر میز نهار رضا تون تون قاشقشو پر میکرد و میذاشت دهنش و همونجور با دهن پر از رفیقاش میگفت
از اینکه با همشون تو دانشگاه آشنا شده و زناشون هم همه هم کلاسیاشون بودن. اون حرف میزد و انگاری تو دل من رخت میشستن. بی اشتها با قسم بازی میکردم. رضا بشقاب غذاشو که خالی شده بود برداشت و گذاشت توی سینک و گفت اگه سیر شدی پاشو که بریم. آخه کلی خرید داریم. با یه ذهن درگیر میزو جمع کردم و ظرفا رو سرسری آب کشیدم. صدای باز و بسته شدن کشوهای کمد از توی اتاق خواب میومد. دستامو با لبه پیراهنم خشک کردم و راه افتادم سمت اتاق. رضا در حالی که دست به کمر وسط اتاق وایساده بود مستصل نگام کرد و گفت تو میخوای منو سکته بدی انیس؟ بگو که نمیخوای اینا رو تنت کنی. بی‌حوصله نگاهمو دوختم به جایی که با دست بهش اشاره میکرد. لباسمو که با ذوق انتخاب کرده بودم انداخته بود گوشه اتاق. وقتی دید جوابشو نمیدم با هرس چوب رختی‌ها رو عقب و جلو کرد و گفت آخه یه دست لباس به درد بخور تو این خراب شده پیدا نمیشه واسط. بغض گلومو گرفته بود. با لبای ورچیده به حرکت دستاش نگاه میکردم که واسه بار پنجم و ششم چوب رختی‌ها رو برانداز کرد و ناچار کت و دامن سلیقه شریف خانم رو کشید بیرون و با کلافگی گفت اوف، چاره‌ای جز این نیست. ابروهام از تعجب پریده بود هوا. کت و دامن صورتی با اون طرح‌های طلایی که روش بود که روز عروسی شریف خانم واسم خریده بود و من تو پاتختی تنم کرده بودم. دو دل لب زدم اینو بپوشم، یکم زیادی نیست واسه خرید. چپ چپ نگام کرد و اون لباسو با یه حرکت از بین لباسای دیگه کشید بیرون و گرفت طرفم و گفت بگیر دختر، کمتر منو هرس بده. چیش زیادیه؟ والا کمم هست. اخمای درهم و لحن پرهرسش زبون اعتراضمو کوتاه کرد. کت رو از دستش گرفتم و مصدوم نگاش کردم. گفتم میشه بری بیرون؟ با هرس رو پاشنه پاش چرخید و پشتش رو بهم کرد. دستپاچ بلوز دامنمو در آوردم و کت و دامنو تنم کردم. دامنش بلند بود و خود کت کوتاه. دستی به یقه هفت کتم کشیدم و گفتم تموم شد. چرخید و با دقت نگام کرد و گفت حالا شد یه چیزی. چیه اون بلوز دامنای مامان بزرگی؟ آخه دختر تو فقط 16 سالته. حالا میگیم خونه آقات، از احمد و آقات میترسیدی. اینجا دیگه چرا آخه؟ خب دیگه، خدا را شکر اهل آراویرا کردنم که نیستی. پس بردار بریم که دیر شد. رضا که از اتاق زد بیرون یه نگاه به خودم کردم توی آینه. باورش واسم سخت بود ولی قرار بود بدون چادر اونم با کت و دامن مجلسی برم خرید. 4 تا دونه رو سری بیشتر نداشتم. هر کدومو یه بار سرم کردم و با دقت به ترکیب رنگش با لباسم تو آینه نگاه کردم. رو سری مشکی طلاییم نسبت به بقیه همخونی بیشتری با کتم داشت. ذوق زده تنها کیفمو روی دستم انداختم و لحظه آخری که میخواستم از اتاق بزنم بیرون ماتیکمو از تو کشو کشیدم بیرون و مالیدم رو لبم. گره رو سریمو زیر گلوم محکم‌تر کردم و راه افتادم سمت در خونه. دست کلید رضا رو از روی مبل برداشتم. وقتی خواستم در رو پشت سرم قفل کنم نگاهم میخکوب موند روی چادر مشکی گلدارم که با دقت پهن شده بود روی مبل. هم دلم میخواست آزاد باشم هم دلهوره داشتم. بسم الله زیر لب گفتم و با عجله در رو به هم کوبیدم تا مبادا لحظه آخر پشیمون بشم و چادرم رو سر کنم. پله های ساختمون رو 2 تا یکی کردم. رضا دم در به ماشین تکیه کرده بود. با صدای پاشنه کفشام چشم از خیابون گرفت و نگام کرد و گفت دختر، علف زیر پام سبز شد. محجوب لبخند زدم و گفتم ببخشید. همینجور که میرفت سمت در راننده به سرم اشاره کرد و گفت حالا اگه اینم رو سرت نمینداختی چیزی نمیشد. با چشمای از حدقه در اومده نگاش کردم. این دیگه هیچ جوره تو کتم نمیرفت. سلخت. با اخمایی در هم نشستم کنارش. اخمامو که دید خندید و گفت حتما الان داری پیش خودت میگی عجب شوهر بی غیرتی دارم. کم مونده لختم کنه جلوی چشم مرد و نامرد. واسه اولین بار تموم دل و جرأتم رو یه جا جمع کردم و سر زدم تو چشماش و گفتم آره. یه تای ابروشو بالا انداخت و با پوزخند نگاهش رو از هم گرفت و گفت امروز میبرمت یه جا که یه عالم مرد بی غیرت جمع شدن دور هم. با یه حال خراب سرمو تکیه دادم به پشت صندلی. اگه احمد جای رضا بود و من بهش میگفتم بی غیرت، بی برو برگرد دارم میزد. ولی رضا فقط با یه خنده نگام کرد. چرا جای این که خوشحال باشم ناراحت بودم؟ تا برسیم به بازار رضا لب از لب باز نکرد. خیال میکردم از دستم عصبانیه، ولی نه اخمی داشت نه چپ چپ نگام میکرد. غرق فکر و خیال بودم
که ماشین رو کنار خیابون پارک کرد و بی حرف پیاده شد. مات و مبهوت به دور و برم نگاه کردم. یه خیابون پر از مغازه‌های رنگ و رنگ و زن و مردایی که دست تو دست هم از تو پیاده‌روها رد می‌شدن. رضا با سر اشاره کرد پیاده بشم. در حالی که نگاهم میخ شده بود به دامن کوتاه و پای برهنه زنی که می‌خواست از پهنای خیابون رد بشه، از ماشین پیاده شدم و ناخودآگاه چشمم افتاد به دامن بلند و جوراب شیشه‌ای مشکی. رضا با دست به مغازه اشاره کرد و گفت: اول یه سری خرت و پرت واسه تو می‌خریم. بی حرف پشت سرش را افتادم. رضا بعد از سلام و احوالپرسی با فروشنده رو کرد بهم و گفت: یه شلوار جین روشن میخوام واسه خانومم. با دقت به در و دیوار مغازه نگاه میکردم. زمین تا آسمون فرق داشت با مغازه‌های بازار قدیمی. فروشنده که یه دختر جوان بود که دور تا دور چشماشو خط سیاه کشیده بود، با دقت براندازم کرد و از تو قفسه‌های پشت سرش یه شلوار جین آبی آسمونی کشید بیرون. ناخودآگاه یاد حرف مادرم افتادم که میگفت: دختر که نباید شلوار پاش کنه. با اینکه تو خونه ما شلوار پوشیدن دختر یه گناه کبیره بود، ولی گاهی میدیدم که معصومه تو خونه‌شون شلوار پا میکنه. درسته که شلواراش گشاد و مامان دوست بود، ولی هرچی که بود آخرش شلوار بود دیگه. مادرم میگفت شلوار مال مرداست. دختر نباید شلوار پاش کنه و دار و ندارشو بریزه بیرون. واسه همینم بود که از 5 سالگیم به بعد فقط دامن واسم میگرفت. ذوق زده به شلوار جین تو دستای رضا نگاه کردم که دستشو گذاشت پشت کمرم و گفت: انیس، بیا بریم تنت کن ببینم اندازه است یا نه. تو اتاق که گوشه مغازه دامنمو با شلوار جین عوض کردم. عین بچه 4-5 ساله‌ای که بعد از مدت‌ها حسرت خوردن عروسک دلخواهش رو واسش گرفته بودن، به تصویر خودم توی آینه سر زدم. پاچه‌های گشاد شلوار افتاده بود روی کفشم. با ذوق به کمری جذبش نگاه کردم. عجیب به تنم نشسته بود. رضا از پشت در پشپشوار صدام زد: تموم نشده نیست، میخوام ببینمت. خجالت زده قفل در اتاقکو باز کردم. رضا لبخند به لب نگام کرد و گفت: اوه شریف خانوم، اگه بفهم عروس و چشم و گوش بستش شلوار جین بدن نما تن کرده، حتما جفتمون رو آق میکنه. به لحن با نمکش خندیدم که گفت: صبر کن برم یه بلوزی پیرهنی چیزی واسه شور کنم بیارم. 2 قدم ازم دور نشده بود که آستین پیرهنش رو کشیدم و گفتم: میگم چیزه، اگه میشه پیرهنم زیاد جذب نباشه. سری تکون داد و ازم فاصله گرفت. جلوی آینه میچرخیدم و به خودم نگاه میکردم که رضا چند تا دونه بلوز و پیراهن از لای در گرفت جلوی صورتم و گفت: انتخاب بلوزش با خودت. اولیشو که یه تاپ آستین حلقه‌ای یقه باز بود بدون تن زدن گذاشتم کنار. مهمونی زن و مرد با هم بود و من با اون لباس خیلی معذب می شدم. از میون لباسایی که رضا انتخاب کرده بود یه پیراهن 4 آستین بلند چشممو گرفت. بلندیش 2 وجب بالای زانون بود و کمرش کمربند میخورد. نذاشتم رضا ببینه و نظر بده. هول از تنم در آوردم و لباسای خودمو پوشیدم. رضا دستاشو پشت کمرش تو هم قفل کرده بود و با دقت به لباسای زنونه نگاه میکرد. از اتاقک رفتم بیرون و گفتم: اینو برداشتم. با خنده نگام کرد و گفت: اگه یه چیز دیگه برمی‌داشتی به هوش و ذکاوتم شک می‌کردم. بعد از اینکه لباسا رو حساب کرد راه افتادیم سمت مغازه لباس مردونه فروشی. نگاهم به زن و مرد جوونی بود که توی مغازه وایساده بودن. زن موهای بلندشو که یه رنگ عجیب و غریب داشت ریخته بود دورش. مرد جوون هر لباسی که فروشنده می آورد واسش میگرفت جلو صورت زنشو ازش نظر می‌خواست. اون زنم هی با ناز موهاشو میزد پشت گوششو از هر لباس یه ایراد بنی اسرائیلی میگرفت. زن جوون اونقدر از لباسا ایراد گرفت و نپسندید که جفتشون دست خالی از مغازه بیرون زدن. با چشمام دنبال رضا گشتم. 2 تا پاکت دستش بود. اومد سمتم و گفت: آخ ببخشید انیس، خیلی معطل شدی. من یکم تو لباس خریدن سخت پسندم. اونقدر غرق صحبتای زن جوون بودم که اصلا گذر زمانو حس نکرده بودم. رضا پاکت‌ها رو تو هوا تکون داد و گفت: خب دیگه، کار منم تموم شد. بریم سراغ خرید خونه. سورکی خندیدم تا نفهمه از دستش رنجیده و ناراحتم. دلم میخواست رضا هم عین اون مرد جوون موقع انتخاب کردن لباساش از من نظر بپرسه. نه که تنها ولم کنه و خودش همه این خریداشو انجام بده. از تک تک رفتارای رضا مشخص بود نه تنها هیچ علاقه‌ای به من نداره،
حتی به عنوان یه همخونه‌ام منو قبول نداره. بغض گلومو گرفته بود. سرخورده تر از همیشه نشستم تو ماشین تا رضا خریدار رو تو صندوق عقب جا بده. همش تصویر جذاب اون زن توی ذهنم نقش می‌بست. صورتش زیبایی خاصی نداشت، ولی رفتارش یه جور خاصی جذاب بود که حتی منیم که هم جنسش بودم نمیتونستم چشم ازش بردارم. رضا سوار شد و گفت خب دیگه بریم یه فروشگاه درست و حسابی تا یکم خوراکی بگیریم واسه مهمونی. حرفی نداشتم بزنم. واسه همین سکوت کردم. رضا با رفتارش هر لحظه بهم میفهمون منو در حد خودش نمیدونه. این بارم بهم گفت میخوای تو بشینی من برم خریدا رو انجام بدم بیام. بی‌حوصله نگاش کردم و سری تکون دادم. تموم ذوقم واسه خرید گور شده بود. یه حس عین خوره افتاده بود به جونم. دلم میخواست عین اون زن بشم. همونقدر جذاب، همونقدر دوست داشتنی. دلم میخواست رضا آدم حسابم کنه. اون یه ساعتی که توی ماشین نشسته بودم تا رضا برگرده واسم قد یه سال کش اومد. سرم از گرمای هوا درد گرفته بود و توی اون لباسا راحت نبودم. با اخمای در هم نشسته بودم تو ماشین که خریدارو گذاشت تو صندوق و نشست کنارم و گفت خب میخوام واسه شام ببرمت یه جایی که به خوابت هم ندیده باشی. چیزی نگفتم. بی‌حوصله چش دوختم به رفت و آمد ماشینا. رضا بی خیال اخمای در هم من در حالی که با آهنگ زمزمه میکرد و با انگشتش روی فرمون ماشین ضرب گرفته بود رانندگی میکرد. بالاخره به اونجایی که مد نظرش بود رسیدیم و ماشینو پارک کرد و گفت خب بزن بریم انیس که رود کوچیکه رود بزرگه رو خورده. کلافه از ماشین پیاده شدم. رضا جلوتر از من راه افتاد. سردرد امونمو بریده بود. دیگه نه شلوغی خیابون منو سر وجد می آورد، نه دیدن رخت و لباسای مد روز زنای بالا شهری. رضا با دست به در غذاخوری اشاره کرد و گفت اینجا پاتوق من و بچه هاست. قدیما بیشتر می اومدیم. حالا دیگه کمتر شده. بیا که قول میدم انگوش واسط نمونه. پشت سرش راه افتادم. سعی کردم زیاد به در و دیوار غذاخوری نگاه نکنم. دلم نمیخواست بقیه بفهمن اولین باره که میام یه همچین جایی. آقام نه زیاد اهل غذای بیرون خوردن بود، نه خوش داشت زن و دخترشو ببره یه همچین جایی که موقع غذا خوردن 1000 تا چشم نگاهشون کنه. رضا گفت بیا انیس، این میز مخصوص منه. همیشه همینجا میشینم. بی حرف نشستم پشت میزی که رضا ازش حرف میزد. رضا خوشحال و خندون دور و برش رو نگاه کرد و گفت چطوره؟ نظرت چیه؟ آروم گفتم خوبه. گفت خوبه؟ همین؟ یه تعریفی، یه تمجیدی، یه نظری بابا، یه ذوقی، چیزی. ناسلامتی آوردمت بهترین رستوران شهر. مرد جوونی که لباس مرتب و تمیزی تنش بود کنار میزمون وایساد و یه دفترچه گذاشت روی میز و رفت. رضا با سرانگشت دفترچه رو به سمت من سر داد و گفت نگاه کن ببین چی میخوری تا زودتر سفارش بدیم. من تا اون روز اصلا رستوران نرفته بودم. ته تهش اگه آقام خیلی میخواست تحویلمون بگیره از کبابی ته بازار چند تا سیخ کباب و نون تازه و چند پر ریحون میگرفت و میآورد خونه. دور هم سق میزدیم. حالا واسه من پایین شهری نگاه کردم به اون دفتری که توش پر بود از اسمای عجیب و غریب که حتی بلد نبودم خیلی هاشون رو از رو بخونم. انتخاب کردن غذا سخت ترین کار دنیا بود. بعد از چند دقیقه سردرگمی آروم لب زدم 40 کباب. رضا دفترچه رو از دستم گرفت و مرد جوون رو صدا زد و گفت قربون دستت، یه پرس کوبیده و یه پرس شیشلیک با مخلفات. ساکت و مغموم نشسته بودم و سر زده بودم به نمکتونه روی میز. گفت چرا اخما تو همه؟ انیس من نمیفهممت. چرا اونقدر گارد میگیری واسه چیزای جدید؟ الان ناراحتیت واسه اون شلوار جینه یا این رستوران؟ یا شایدم عادت نداری این همه آدم بی غیرت رو یه جا ببینی؟ عوض تشکرته آوردمت اینجا کیف کنی واسه خودت. حرفاشو بی جواب گذاشتم چون کسی یادم نداده بود وقتی یکی سرنزه اعتماد به نفسشو سمت غرورم نشونه میگیره چجوری باید از خودم دفاع کنم. رضا که سکوتمو دید با اخمای در هم چشم ازم گرفت. شاید مسخره باشه اگه بگم یه لقمه نون خوش زیر سایه آقام با یه سیر کتک از احمد شرف داشت به 100 تا 40 کباب توی رستوران عیونی زیر نگاه تحقیرآمیز رضا. به حالت قهر غذامونو خوردیم و برگشتیم خونه. رضا کیسه های خرید و خودش تنهایی جابجا کرد. روی تخت نشسته بودم. دلم از عالم و آدم گرفته بود. دلم میخواست از اون زنایی باشم که شوهراشون جون میدن واسهشون. عین مادرم که با تمام سادگیش
آقام کمتر از گل بهش نمیگفت. ولی رضا این آقام نبود. من بلد بودم یه مردی این آقام عاشق خودم کنم. ولی رضا دنیاش تو منی دوزار با من فرق داشت. هرچی بلد بودم به چشمش مسخره و حقیر می اومد و هرچی بلد نبودم به چشمش خوب. اون شب قبل از این که رضا بیاد تو تخت خواب چشممو رو هم گذاشتم. صبح با صدای کشیده شدن پایه میز و صندلی روی زمین از خواب بیدار شدم. زیور خانم، قربون دستت، اونو نذار اونجا، جلوی نور رو میگیره. گیج خواب بودم هنوز. با همون پیراهن گلدار و موهای ژولیده راه افتادم سمت صدا. زن میان سالی میز ناهارخوری رو به تنهایی میکشید روی زمین. رضا دست به کمر وایساده بود و نگاش میکرد. آره همونجا خوبه. دستی به موهای بلندم کشیدم و گفتم کمک نمیخواید؟ اخمای رضا تو هم بود. زیور خانم با تعجب نگام کرد و گفت سلام خانم، مبارک باشه. بازم که اسیر چنگ رضا شد و کشیده شدم سمت اتاق خواب مانع از جوابم به زیور شد که گفت انیس، تو میخوای منو به کشتن بدی؟ این چه سر و وضعیه؟ به خدا از دستت خسته شدم. اگه میخوای این ریختی بگردی و آبروی منو ببری اصلا نیا بیرون تا زیور بره. وقتی با حرص از اتاق رفت بیرون و درو محکم کوبید به هم، شوکه جلوی آینه ایستادم. به خودم نگاه کردم. موهای بلند و لختم یکم آشفته دورم ریخته بود. پیرهن بلند و گلدارم به نظر خودم به تنم نشسته بود. به جز صورت پف کرده و چشمای خوابالود چیز بد و آبروبری توی ظاهرم نمیدیدم. خسته و گرسنه نشستم روی تخت. صدای بگو مگوی زیور و رضا از توی پذیرایی می اومد. کلافه از صدای قار و قور شکمم بالش رو روی سرم فشار دادم. نزدیکای عصر بود و من هنوز صبونم هم نخورده بودم. شاید رضا بیرون نرفتنم از اتاق رو گذاشته بود پای لج و لجبازی که هیچ سراغی ازم نمی گرفت. فقط خدا میدونست که چند بار کشوی لباسامو زیر و رو کردم تا یه لباس خوب و آبرومند با سلیقه رضا پیدا کنم. ولی نبود که نبود. حتی دیگه اون بلوز آستین کوتاه و دامن نیم وجبی خرید آبجی مریمم به نظرم مناسب نبود. رضا کاری با غرور و شخصیتم کرده بود که حتی به نظرم صورتم هم چنگی به دل نمیزد. هوا داشت تاریک میشد که صدای خداحافظیشون رو شنیدم و بعدش خونه غرق سکوت شد. معده‌مو تو چنگم گرفتم و از اتاق بیرون زدم. نه صبونه خورده بودم نه خبری از نهار بود. یه لقمه نون پنیر واسه خودم گرفتم و برگشتم تو پذیرایی و با دیدن رضا در حالی که روی مبل نشسته بود و با اخم نگام میکرد لقمه پرید تو گلو. رضا گفت خیلی بچه‌ای انیس، خیلی. به خدا اگه این رفتارای مسخره رو فردا شب نشون بدی کلاهمون بد میره تو هم. لقمه ای تو دهنم رو نجاییده قورت دادم و گفتم به خدا ترسیدم یه چیزی بپوشم و بیام بیرون باز عصبی بشی. صدام از بغض و ترس میلرزید. خیال میکردم حالا با این لحن مظلومم دلش به رحم میاد. ولی عصبی از جاش بلند شد و تند قدم برداشت طرفم و گفت پس میدونی چی اعصابمو خورد میکنه، اما باز انجامش میدی. اصلا همین الان همه اون آشغالا رو نابود میکنم. وحشت زده به صورت عصبیش نگاه میکردم که دستمو کشید و با قدمای بلند راه افتاد سمت اتاق خواب. اونقدر عصبی بود که رگه های پیشونیش برجسته شده بود. تمام رخت و لباسای توی کمد و کشو رو ریخ روی تخت و داد زد همه این آتاشقالا رو نابود میکنم امروز. با ترس نگاش میکردم که بلوز کرمیمو گرفت جلوی صورتم و گفت از این متنفرم. دو طرف بلوزمو گرفت تو چنگش و با قدرت کشید و ادامه داد این دامن کابوس شبامه. دامن کلاش مشکیم رو با زور پاره کرد و پشتبندش بلوز آبی که خودم دوخته بودم. پاهام از ترس میلرزید. رضا سردرگم یه نگاهی به دور و برش انداخت و گفت دیگه چی مونده؟ آهان اون که تنته، همونو درش بیار. لبام از ترس چسبیده بود به هم که رضا یقه پیرهنمو گرفت و مشتشو کشید و پارش کرد. به خاطر حرکت یهوییش تعادلمو از دست دادم و عقب خوردم تو دیوار. شونم به خاطر پاره شدن لباس توی تنم خراش برداشته بود. دستمو گذاشتم روش. انگاری که خشمش با دیدن اشکام فروکش کرده باشه کلافه دستی توی موهاش کشید و گفت مجبورم کردی انیس. اگه این کارو نمی کردم بعید نبود فردا شبم یکی از همین آشغالا رو تنت کنی. با همون پیرهن پاره که سرشونه لختم از یقه چاک خوردش زده بود بیرون نشستم روی زمین و زانوهامو بغل کردم. چند دقیقه ای می شد که رضا از خونه زده بود بیرون.
و با حرص در رو به هم کوبیده بود. شده بودم عین بچه محصل کلاس اولی که به اشتباه رفته چند تا کلاس بالاتر نشسته. من اون روزا 2 روز جایی از زندگیم وایساده بودم که هیچی ازش بلد نبودم. اون روزا من محتاج یه آدم دلسوز و غمخوار بودم که یادم بده چه کار کنم. یکی که دستمو بگیره و پله پله بکشونه بالا از اون زندگی کوفتی و نجاتم بده. دلم میخواست اون یه نفر خود رضا باشه که بیاد بشینه کنارم، دستمو بگیره و با لحن آروم یادم بده زنای بالا شهری چجورین، بگه چجوری حرف بزنم، از چی بگم که پیشم حوصلش سر نره. ولی نه من بلد بودم اون مدل زندگی رو، نه رضا دلشو داشت که یادم بده. چند ساعتی گریه کردم تا سبک شدم. ساعت 9 شب بود و خبری از رضا نبود. رختای پاره رو از تنم در آوردم و تو کشو دنبال یه لباس سالم گشتم. چشمم که به لباس آبجی افتاد، انگار یه چراغ تو سرم روشن شد. آبجی مریم بلد بود. اون این مدل زندگی رو کم و بیش بلد بود. پیرهن جر خورده رو در آوردم و بلوز آستین کوتاه و دامن یه وجبی رو تنم کردم. به جهنم که پیش خودش فکر کنه دارم ازش منت کشی میکنم. باید تلاش میکردم واسه به دست آوردن زندگی. رختای پاره شده رو با اینکه با عشق دوخته بودم ریختم تو کیسه تا بذارم دم در، تا شاید یه نیازمندی پیدا بشه و برشون داره. از دیشب چیزی نخورده بودم. دست به کار شدم و واسه شام یه ماکارونی بار گذاشتم. غذام که آماده شد یکم کشیدم تو بشقاب و اومدم تو وزیرایی نشستم. میز ناهارخوری رو گذاشته بودم پشت پنجره و روش پر بود از شیرینی و شکلات و خوراکیای رنگارنگ. ساعت 12 شب بود که رضا برگشت. سعی کردم بی خیال رفتارش بشم و پر انرژی بهش سلام کنم. با همون اخمایی در هم نگام کرد. تمام تلاشمو میکردم لباسای توی تنم رو توی ذهنم مجسم نکنم که اگه مجسم میشدن لپام بی برو برگرد گل مینداخت. بشقابه تو دستمو بهش نشون دادم و گفتم خیلی گرسنم بود، نتونستم صبر کنم بیای بکشم واسط. با پوزخند به لباسم اشاره کرد و گفت یادم رفته بود تو به جیغ و داد و زور شنیدن عادت داری، وگرنه زودتر اون کارو میکردم. گفتم فقط خجالت میکشیدم، وگرنه هیچ کس از طعنه شنیدن خوشش نمیاد. ابروهاشو بالا انداخت و گفت نه خدا رو شکر زبونت هم باز شده، من میرم بخوابم، شامم بیرون خوردم. با حرص دندونامو رو هم فشار دادم. از دستش عصبی و کلافه بودم. دائم ازم ایراد میگرفت و مسخرم میکرد، ولی یه ذره واسه درست شدن رابطمون تلاش نمیکرد. انتظار داشت اون سر جاش وایسه و من هرچی فاصله بینمون هست رو به تنهایی از بین ببرم. نفس عمیق کشیدم و بغض تو گلومو فرو خوردم. بساط شام رو جمع کردم و رفتم تو اتاق. رضا خواب بود. بی‌حوصله خزیدم زیر پتو و تا خود صبح فکر کردم اگه مادرم جای من بود چی کار میکرد؟ حتما یه آبگوشت چرب بار میذاشت با ترشی دستی خودش و دوغ ترش و نون سنگک. آقام جونش در میرفت واسه دستپخت مادرم. ولی نه، رضا خودش گفت از اون مردایی نیست که دلش خوش بشه به یه وجب روغن جمع شده روی قرمه سبزی. اگه آبجی جای من بود چی کار میکرد؟ یه لیوان چای خوش رنگ میریخت تو استکان کمرباریک و میشست کنار مجید و اونقدر آقا مجید میکرد تا 3 گرمه‌هاش باز بشه. ولی نه، بازم این راهش نبود. رضا با همه مردای اطرافم فرق داشت. باید راهش رو پیدا میکردم تا کی اون اره بده و من تیشه بگیرم. اونقدر با خودم کلنجار رفتم که خوابم برد. صبح که از خواب پا شدم رضا خونه نبود و حتی واسه ناهارم نیومد. به خاطر استرس مهمونی شب یه لقمه نون خالیم به زور از گلوم پایین میرفت. گیج و سرگردون دور خودم میچرخیدم تا همه چی مرتب باشه و گزک دست رضا ندم. لابلای روسری‌ها دنبال یه روسری مناسب پیرهنم میگشتم که در خونه باز شد و چند لحظه بعد قامت بلند و چارشونه رضا تو چارچوب در اتاق ظاهر شد. آروم گفت اگه به تیریج قبات بر نمیخوره و 3 گرمه‌هاتو نمیکشی تو هم ننداز سرتون 20 صحابو. تصمیم گرفته بودم بشم همونی که رضا میخواد. دلم میخواست یه زندگی بی‌عیب و نقص کنارش داشته باشم. با لبخند روسری‌ها رو پرت کردم تو کمد و گفتم هرچی تو بگی. بی خیال نگاهش رو ازم گرفت و رفت. با دقت به موهام نگاه کردم. هیچ سنجاق سر قشنگی نداشتم جز همون کشموی ساده مشکین. موهامو که همیشه یه خدا فرق وسط داشت کج ریختم و پشت سرم بافتم. شاخکایی که روز عروسیم زری خانم کوتاه کرده بود ریخته بود روی پیشونیم و چهرمو با نمک کرده بود. ماتیک قرمزمو با دقت روی لبام مالیدم و از اتاق زدم بیرون.
رضا لباس پوشیده و مرتب روی مبل نشسته بود و پا رو پا انداخته بود. از استرس دیدن مهمونا کف دستام خیس عرق شده بود. تا چشمم بهش افتاد از جا پرید و گفت میگم چیزه. اگه یکیه چی گفت جواب نده. گیج لب زدم. یعنی چی؟ کلافه مردمک چشماشو تو کاسه چرخوند و گفت میگم یعنی اگه در مورد سواد سوال کردن چیزی نگو. من خودم هستم. با صدای زنگ در رضا دستپاچه چشم ازم گرفت. اون لحظه فقط احمد رو لعن و نفرین کردم و بیشتر از قبل ازش متنفر شدم. چون اون نذاشته بود که من درس بخونم. دستامو مشت کردم تا لرزیدنش به چشم نیاد. آروم رفتم و کنار رضا وایسادم که با یه مرد جوون خوش‌روبش میکرد. اولین بار بود جلوی مرد غریبه بیروسری میچرخیدم. مرد جوون خوشخنده‌ای که دستش تو دست رضا بود با لبخند نگام کرد و گفت به به عروس خانوم، ما تعریف شما رو زیاد شنیده بودیم. دلمون آب شد واسه دیدنتون. نگاه سنگین و بی‌پرواش حس بدی بهم میداد. لبخندی زدم و گفتم ممنونم، خوش اومدین. مرد با یه حالت مسخره برگشت سمت رضا و گفت رضا، خانومت از اون بنده های نظر کرده خداست. میگن خدا اون بنده هایی رو که بیشتر دوست داشته وقتی گل اولیه‌شون رو سرشته یه انگشت زده پای لپشون که روز قیامت راحت پیداشون کنه و ببره بهشت. از خنده روی لبش که سعی داشت کنترلش کنه مشخص بود حرفاش شرند محضه. رضا کلافه دستشو کشید و گفت بهرام کم لودگی کن. بقیه پشت سر زیر پاشون علف سبز شد. بهرام همون جور که راه افتاد سمت پذیرایی رو کرد بهم و گفت انیس خانم، تو رو خدا رفتی بهش، دست ما رو هم بگیر، تنهامون نذار. با دقت نگاش کردم. موهای بلند مشکی براقشو این زنا پشت سرش بسته بود. یه پیرهن سفید و شلوار مشکی. با صدای پرناز و افاده زنی که داشت با رضا احوالپرسی میکرد چشم از بهرام گرفتم. اوف رضا، از وقتی رفتی قاطی مرغا کم پیدایی. نکنه این مردای عهد بوقی میخوای جوجه کشی را بندازی. منیره بود. چهرهش خوب تو خاطرم مونده بود. رضا خندید و گفت برو تو منیر، کمتر زبون بریز. لحن شوخ و با نمک رضا باعث شد یه حسی تو وجودم قل بخوره. منیر پشت چشمی نازو کرد و دستشو سمتم دراز کرد و گفت مبارک عروس خانم. سعی کردم عین خودش با ناز حرف بزنم و گفتم خوش اومدی منیر جون. پشت سرش یه زن و مرد جوان دیگه هم بودن. خیال میکردم کل مهمونا همین 4 نفرن که رضا به یه نفر دیگه هم سلام داد. سلام، تو هم اومدی؟ صورت بح زده و خیس عرق رضا باعث شد کنجکاو سرک بکشم توی راهرو. یه زن جوون دم راه پله‌ها ایستاده بود. نگاهش که بهم افتاد لبخند زد و گفت نکنه مهمونه ناخونده شدم. بهرام گفت تو اصرار داشتی منم بیام. رضا دستپاچه خندید و گفت این چه حرفیه؟ بیا تو، خونه خودته. زن سبد گل نسبتاً بزرگی که دستش بود رو داد دستم و کفشای پاشنه بلندش رو با ناز در آورد و لب زد ناقابله. رضا که لایق ندونست دعوتم کنه عروسی، خواستم اینجا جبران کنم. در حالی که نگاهم میخ صورت جذابش بود صورتی لبخند زدم و گفتم لطف کردی. رضا با خوشرویی دعوتش کرد تو خونه. توی راه رو وایساده بودم و به راه رفتنش نگاه میکردم. قدماش یه جور محکم و استواری بود. یه پیراهن سبز رنگ تنش بود. موهای طلایی رنگشو که بلندیش به زور تا سرشونش میرسید تو هم پیش داده بود. رضا صدام زد انیس، چرا اونجا وایسادی؟ سر جام تکونی خوردم و راه افتادم سمت آشپزخونه. صدای خنده های پی در پی منیره اعصابمو خط خطی میکرد. لیوان‌هایی رو که رضا از قبل توی سینی گذاشته بود و آماده کرده بود و پر شربت کردم و راه افتادم سمتشون. منیره در حالی که یه دامن خیلی کوتاه تنش بود روی دسته مبل نشسته بود و پاشو انداخته بود رو پاش. وقتی سینی شربت رو جلوش گرفتم و نگاهم به یقه باز کتش افتاد که تموم دار و ندارش رو ریخته بود بیرون، ناخودآگاه چندشم شد و چشم ازش گرفتم. زن دومی که برعکس منیره آروم و خوش اخلاق بود، اسمش بهار بود. مهربون خندید و گفت انیس جون، کمک نمیخوای؟ مثلا تازه عروسیه، بیا بشین. لبخندی زدم. سینی شربت رو که جلوی زن مطلعی گرفتم، نگاه نگران رضا رو که کنارش نشسته بود دیدم. درست از بعد به ورود اون زن، رضای مغرور و پر افاده رفته بود و یه مرد هول و دستپاچه کم حرف
جاشو گرفته بود. سینی رو برگردوندم تو آشپزخونه و برگشتم کنارشون. چون تموم مبلا پر شده بود، یکی از صندلیای ناهارخوری رو کشیدم وسط و نشستم روبروی رضا. بهرام در حالی که سعی داشت سیگارش رو روشن کنه، رو کرد به رضا و گفت: واکن اون اخمارو مرد، زن گرفتی، سرطان که نگرفتی. پشتبند این حرفش همه خندیدن، حتی خود رضا. یا چون کرشمه رو بی دعوت آوردم ناراحتی؟ رضا چشقوره‌ای نثار بهرام کرد و دستپاچه به زن مطلعی چش دوخت و گفت: اصلا اینطور نیست، خودت که میدونی. زن مطلعی که حالا فهمیده بودم اسمش کرشمه است، انگشتایی کشیده و خوش فرمشو حلقه کرد دور لیوان شربت و لبخند زد و گفت: عیبی نداره رضا جان، درکت میکنم. قلبم از اون رضا جان گفتن با نازش تیر کشید یا از اون نگاه پرمهر رضا. اگه اون فکر شومی که افتاده بود تو سرم درست بود و کرشمه زنی بود که رضا خاطرشو میخواست، بی برو برگرد، من بازنده این نبرد ناعادلانه بودم. کرشمه درست همون چیزی بود که رضا میخواست. یه دختر بالا شهری که با حرفای قشنگ و بجاش مجلسا تو مشتش میگرفت. میونه شلوغی و بگو بخنداشون برگشتم تو آشپزخونه. صدای با نازش هنوزم توی گوشم بود که چجور با آب و تاب از سیاستهای دکتر مصدق حرف میزد. من فقط چند باری از تو رادیو آقام اسمشو شنیده بودم. اصلا حالیم نمیشد اونا دارن راجب چی حرف میزنن. من اون شب تو اون مهمونی عین یه وصله ناجور بودم. سرم به شستن ظرفا گرم بود که صدای بهار رو از پشت سرم شنیدم. آروم گفت: انیس جون، تو دیگه دست منم از پشت بستی. سیادی آرومی. نگاش کردم. یه پیراهن بلند تنش بود و موهای بلندشو بالای سرش بسته بود. بشقاب کفی توی دستم و با یه حرکت ازم گرفت و گفت: بذار کمکت کنم. نمیدونم چرا حس خوبی بهش داشتم. انگار که اونم عین من با اون جماعت همخونی نداشت. منو منی کردم و گفتم: چیزه؟ شما هم با رضا هم کلاس بودی؟ مهربون نگام کرد و گفت: هم کلاس که نه، هم دانشگاهی بودیم. من 3 سالی از اونا پایین تر بودم. سعی کردم ذوق توی نگاهمو ازش پنهون کنم. تا حالا با یه دختر دانشگاه رفته حرف نزده بودم. بهار دقیقاً همون چیزی بود که من همیشه آرزوشو داشتم. بشقاب توی دستش آب کشید و گفت: تو چی؟ به چهرت میخوره محصل باشی. لیوان کف خورده توی دستم سر خورد و افتاد تو سینک. دستپاچه لیوانو برداشتم و گفتم: وای ببخشید، لباست کفی شد. دستشو خیس کرد و کشید به لباسش و گفت: فدای سرت، عیبی نداره. دستمالی نمدار کردم و افتادم به جون لباسش. بهار معذب بود و سعی میکرد جلومو بگیره، ولی من شرمنده سعی داشتم گندی که زدم و جمع کنم که صدای رضا اومد که میگفت: اینجا چه خبره؟ بهار، تو چرا اومدی تو آشپزخونه؟ بهار مهربون دستمو گرفت و چنگش و رو به رضا لب زد: اومدم کمک انیس جون، دست تنها بود. رضا کلافه نگام کرد. آب دهنمو با ترس قورت دادم که مبادا جلوی بهار چیزی بگه و سنگ رو یخم کنه، که گفت: دست درد نکنه، برو الان شامو میارن. دلم نمیخواست بهار بره و با رضا تنها شم. میترسیدم یه وقت چیزی بگه که تا آخر شب حالم خراب بشه. اما بهار رفت و من موندم و رضایی که اخماش تو هم بود. فاصلش رو با هم کمتر کرد و سرش رو آورد نزدیک گوشم و گفت: نه یا مثل خاله خانباجی ها بچپ توی آشپزخونه. خوب غذا پختنم نداری. دلم میخواست داد بزنم بگم: میام تو آشپزخونه که نگاه‌های پرمهر تو رو به کرشمه خانومت نبینم. ولی با ورود بی‌موقع بهرام به آشپزخونه حرفم بی جواب موند. او عروس و دوماد چه خلوتی میکنن. بابا نگران نباشید، ما که قرار نیست شب اینجا بمونیم. 2 ساعت دیگه میریم و شما هم به خلوتتون میرسید. خجالت زده از رضا فاصله گرفتم که رضا گفت: بهرام کم چرت و پرت بگو. صداش از شدت عصبانیت میلرزید. بهرام قهقه زد و گفت: باشه، من لال میشم، ولی این رسم مهمونداری نیست. ما رو تنها بذارید و توی آشپزخونه تو بغل هم. با داد رضا بهرام حرفشو نصفه رها کرد. از کنارشون رد شدم و برگشتم تو مهمون خونه. سکوت سنگینی فضا رو گرفته بود و حس می‌کردم کرشمه اخماش در هم شده. پیش دستی کردم و قبل از اینکه رضا بیاد جای خالیشو کنار کرشمه پر کردم. عطر شیرین و ملیحش مشاممو نوازش می‌کرد. پاهای خوشتراششو انداخته بود رو هم و مدام تکون میداد. نگاهم به کفشای طلایی رنگش بود
که صدای جیغ جیغوی منیره گوشمو خراش داد که میگفت رضا، مهمونی همینجوری خشک و خالی از تو بعیده والا، حوصله‌مون سر رفت. رضا با این حرفش از آشپزخونه زد بیرون و بی حرف رفت سمت میز ناهارخوری و یکی از شیشه ها رو برداشت و خیلی ماهرانه درش رو باز کرد. منیره با دیدن بطری توی دست رضا با ذوق از جا پرید و گفت آهان حالا شد. بهرام بیا که مهمونی داره شروع میشه. نگاهم به لیوان تو دستای منیره بود که رضا داشت برش میکرد. منیره لیوانش رو گرفت بالا و گفت میزنیم به سلامتی عشق. بهرام صورتش رو جمع کرد و گفت عشق خالی که به درد نمیخوره. بزنیم به سلامتی عشق و حال. اینو گفت و لیوان تو دستش رو این نفس سر کشید. منیره چپ چپ نگاش کرد و رو به بهار و کرشمه لب زد. بچه ها پاشید بیاید دیگه، مگه اومدید سینما؟ یالا کرشمه پاشو. کرشمه بی حرف پا شد و یه لیوان از رو میز برداشت و گفت پرش کن. رضا حتی واسه یه لحظه هم نگاهش رو از کرشمه دریغ نمی کرد. لیوان پر شده رو نزدیک رضا برد و گرفت بالا و گفت میزنم به سلامتی معرفت و وفا. اون شب واسه اولین بار بود که یه بطری نجسی و آدمای مست رو از نزدیک می دیدم. بهرام رفت سمت گرامافون گوشه خونه و روشنش کرد و با پخش شدن صدا شروع کرد به رقصیدن. تو هم مثل من اهلش نیستی؟ یه نگاه به بهار کردم که حالا جای کرشمه رو کنارم پر کرده بود. زورکی لبخندی زدم و گفتم نه نیستم. نگاهی به بچه ها که وسط پذیرایی در حال رقصیدن بودن انداخت و گفت حالتو خوب درک میکنم. منم با گذشت چندین سال هنوزم نتونستم باهاشون کنار بیام. در حالی که نگاهم به منیره بود که لیوان به دست جلوی بهرام با اشوه قرمی داد، لب زدم پس چرا باهاشون رفیقی؟ گفت به خاطر حمید. تو دانشگاه عاشقش شدم. رفیق شیش دنگ رضا. وقتی باهاش ازدواج کردم پای منم به این جمع باز شد. عین تو. نگاش کردم. هیچی شبیه من نبود. اون عاشق حمید شده بود. ولی من ناچار زن رضا شدم. غمزده نگاهم ازش گرفتم و چشم انداختم سمت منیره و گفتم منیره و بهرامم زن و شوهرن. ریزو با نمک خندید و گفت نه، ولی منیره خیلی داره تلاش میکنه، اما بهرام دم به تله نمیده. با صدای زنگ در رضا از جمع فاصله گرفت. کرشمه رو دیدم در حالی که اخماش شدید تو هم بود سر زده بود بهم. دلیل تغییر حال یهوییش رو اصلا درک نمی‌کردم. رضا با کمک حمید دیس کبابا رو چید روی میز و صدای گرامافون رو کمتر کرد و گفت بچه‌ها شام حاضره، دیگه تعارف نکنید. یاد اون حرفش افتادم که میگفت این مهمونی از اون مهمونی‌ها نیست که تا الان دیدی. رضا یه بشقاب از روی میز برداشت و یه تیکه کباب و یه کفگیر پلو کشید کنارش و رو به بهرام گرفت. که بهرام گفت چرا زحمت کشیدی رضا خان؟ یه توکه پا اومدیم خودتو ببینیم. صداش کشدار شده بود و موقع حرف زدن بی خودی میخندید. منیره با حرص داد زد وقتی جنبه نداری چرا زیاده روی میکنی؟ بهرام نگاهش رو سر داد سمت من و گفت انیس جون، این دفعه رو بخشیدیم، ولی دفعه بعدی دلمون میخواد دستپخت خودتو بخوریم. معصب نگاش کردم. بهار دستمو گرفت تو دستش و گفت ناراحت نشیا، بهرام مدلش همینه، سرخوش و بیخیال. بعد از شام کرشمه زودتر از همه از جاش بلند شد و گفت مرسی بچه ها، خیلی خوش گذشت. ساعت هنوز 11 هم نشده بود و از نگاه متعجب بقیه فهمیدم خداحافظی تو این ساعت واسهشون عجیبه. حمید و بهار هم پشتبندش بلند شدن و گفتن ما هم دیگه رفع زحمت کنیم، عروس و دوماد خستن. بهرام و منیره هم ناچار دل کندن. اونقدر خسته و کلافه بودم که توی سالن ازشون خداحافظی کردم، ولی رضا تا دم در همراهشون رفت. خونه حسابی ریخت و پاش بود. بعد از چند دقیقه در حالی که مشغول جمع کردن ظرفا بودم صدای رضا رو از پشت سرم شنیدم که گفت لطفاً بی خیال اینا شو، خستم، میخوام بخوابم. نگاش کردم. یه بالش رو پتو بغل گرفته بود. بشقابا رو همونجا روی میز گذاشتم و بی حرف راه افتادم سمت اتاق. رابطم با رضا بعد از اون مهمونی از قبل هم بدتر شد. صبح تا شب بیرون بود و هر روز به امید این که امروز دیگه واسه نهار میاد یه غذای خوب درست میکردم و تا جایی که از دستم برمی اومد به خودم میرسیدم. ولی رضا آخر شب
وقتی دیگه خسته و کلافه روی تخت دراز کشیده بودم میومد خونه و بدون هیچ حرفی روی مبل تو پذیرایی میخوابید. 5 روزی از اون مهمونی کذایی میگذشت و من دیگه مطمئن شده بودم کرشمه معشوقه رضاست و با دیدنش توی مهمونی فیلش یاد هندسون کرده. دم ظهر بود. بی‌حوصله نشسته بودم روی مبل. دیگه حوصله این که بخوام واسه خودم هم چیزی درست کنم نداشتم. صدای چرخیدن کلیدش توی قفل در خونه باعث شد با تعجب نگاش کنم. عین تمام اون 5 روز اخماش تو هم بود. عصبی و بی‌حوصله کتشو پر کرد روی مبل کناریم و گفت آماده باش. امشب شریف خانم میخواد پاگوشامون کنه. اونقدر توی این چند روز با هم حرف نزده بود که حس میکردم تون صداشو فراموش کردم. با دیدنشون موقعی روز وسط خونه ناخودآگاه خون دوید زیر پوستم. ذوق زده نگاش کردم. زور زده بود به سبد گلی که کرشمه شب مهمونی آورده بود. به خودم لعنت فرستادم که چرا سر به نیستش نکردم. آروم گفتم خیلی خوبه. داشتم دق میکردم از تنهایی. سرد نگام کرد. چقدر فرق داشت جنس نگاهش وقتی میخ صورت من میشد با وقتی که میخ میشد به چشمای خوش رنگ و بزک شده ی کرشمه. درسته دختر پایین شهری بودم و چیز زیادی سرم نمیشد، ولی این حس زنونه رو خوب درک میکردم. شوهرم، مردی که به زور زنش شده بودم و حالا غم عشق از دست رفته رو خوب تو چشمایی که با نفرت نگاه میکرد حس میکردم. شوهرم، مردی که به زور زنش شده بودم، حالا به خوبی غم عشق از دست رفته رو توی چشمایی که با نفرت نگاه میکرد حس میکردم. تا عصر گیج و دست باچه دور خودم میچرخیدم. نمیدونستم چی تنم کنم که رضا دوباره هرسی نشه. با دیدن کرشمه و سر و شکلش حسابی خودم رو باخته بودم. ناچار کت و دامن زرشکی روز بله برونم رو از توی چمدون لباسام کشیدم بیرون. تمام رختای نوعی که واسه جهازم گرفته بودم رضا پاره کرده بود. نسبت به روز بله برون حسابی آب رفته بودم و کت و دامن زرشکیم تو تنم زار میزد. بی‌حوصله موهامو پشت سرم بافتم و رو سری طلاییمو سر کردم. بعدشم چادر عروسمو برداشتم. اونقدر ناامید و کلافه بودم که دیگه هیچ ذوقی واسه ماتیک زدن و برداشتن کیف دستیمم نداشتم. رضا با همون لباسای معمولیش توی آسونه‌ای در وایساده بود. فاصله‌مو باهاش کمتر کردم و مهربون لب زدم. نمیخوای لباس عوض کنی؟ آروم گفت نه خوبه همینا. را بیافرین کلی کار دارم. خودمو نباختم و همون جور با لبخند از کنارش رد شدم. پشت سرم در خونه رو قفل کرد و پله ها رو 2 تا یکی پایین رفت. شاید مسخره باشه اگه بگم اون لحظه دلم واسش سوخت، ولی سوخت. حالا که فهمیده بودم دلش جای دیگه گیره بیشتر رفتارشو درک میکردم. من خودمم دلم پیش کس دیگه ای بود، ولی نه قد رضا. عشق من به مهدی در حد همون یه نیم نگاه تو کوچه پس کوچه ها بود و شب تا صبح خیال رخت عروس پوشیدن و زندگی کردن کنارش. ولی معلوم بود که رابطه رضا و کرشمه فرای این حرفاست که حاضر نشده حتی به من دست بزنه. دلم واسه رضا و عشق از دست رفتش بیشتر گرفت تا جوونی و رویاهای برباد رفته خودم. تا برسیم محله قدیمی و دم خونه شریف خانم، سکوت بینمون رو فقط نفسای عمیق رضا که بیشتر شبیه آه پردرد و قصه بود میشکست. دم خونه که ماشین رو نگه داشت با صدای گرفته ازش تشکر کردم که گفت آنیس. دستم رو دستگیره ماشین خوش شد. ادامه داد لطفاً در مورد اتفاقای توی خونمون به شریف خانم چیزی نگو. ما تو مبهوت نگاش میکردم. مردمک چشماش دو میزد. سعی میکرد تا حد ممکن گره ابروهاشو بیشتر کنه، ولی جنس غم تو نگاهشو خوب میشناختم. تو چشماش داغ حسرت نشسته بود، داغی که هر بار با دیدن من تازه تر میشد. نگاهشو از صورت بیرو هم گرفت و گفت میگم یعنی مبادا بهش بگی من و تو هنوز با هم بی‌حوصله پریدم میون کلامش رو گفتم نه ترس، نمیگم. بهش قول دادم چیزی به کسی نگم، ولی نه به خاطر آبروی اون، بلکه به خاطر خودم. من بهتر از رضا شریف خانم و مادرم و زنای امثال اونا رو میشناختم. مطمئن بودم اگه بویی از این ماجرا ببرن بی برو برگرد منو مقصر میدونن. از دید اونا همیشه و همه جا زن مقصره. این زنه که هر جور شده باید شوهرش رو راضی نگه داره که مبادا تنبونش دوتا بشه. رضا منو رسوند و خودش رفت.